اسرائیل تنها کشور خاورمیانه هست که سلاح هسته‌ای داره و جالبه که هیچ وقت به طور رسمی خودش این موضوع رو تایید نکرده، تکذیبم نکرده. ولی چرا؟ مگه اعلام یه چنین چیزی برای اسرائیل بازدارندگی ایجاد نمیکنه؟ مگه نمادی از قدرت نیست؟ و نکته بعدی اینه که سعی میکنه این انحصار رو در خاورمیانه برای خودش حفظ کنه. به تأسیسات هسته‌ای عراق حمله کرده، به تأسیسات سوریه حمله کرده و در مورد ایران هم میدونیم که هر کاری که در توانش بوده رو انجام داده و داره انجام میده. حفظ یه چنین انحصاری چه تأثیری میتونه روی کشورهای منطقه داشته باشه؟ آیا صرفاً برای اسرائیل بازدارندگی ایجاد میکنه یا بیشتر دیگران رو به رقابت تسلیحاتی و میل به اتمی شدن سوق میده؟ توی این ویدیو قرار درباره همین مسائل و برنامه هسته‌ای اسرائیل از آغاز تا به امروز صحبت بکنیم. برنامه هسته‌ای اسرائیل در اون لابلای تحولات سیاسی و امنیتی خاورمیانه و جنگ ها بود که شکل گرفت. از همون سال تأسیس اسرائیل به خاطر تنش‌های دائمی که با کشورهای همسایه داشتن برای تضمین امنیت و بقای خودشون دنبال هسته‌ای شدن بودن. بنگوریون با افرادی مثل شیمون پرز و دانشمند اسرائیلی ارنست برگمن شروع میکنه به طراحی پروژه مخفی که بعدا تبدیل میشه به برنامه هسته‌ای دیمونا. ولی اسرائیل تازه تأسیس که به تنهایی نمیتونست از پس یه همچین پروژه‌ای بر بیاد. دهه 50 اسرائیل یه متحد حیاتی پیدا میکنه که فرانسه بود. قرار بود در ازای همراهی اسرائیل در بحران سوئز در سال 1956 فرانسه به اسرائیل راکتور هسته‌ای بسازه و حتی تکنولوژی بازفراوری پلوتونیوم رو هم در اختیار اسرائیل بذاره. یعنی هر آن چیزی که برای ساخت سلاح لازم بود. نتیجه این همکاری ساخت مجموعه محرمانی دیمونا تو صحرای نگو یا نگب بود که اوایل به عنوان کارخونه نساجی معرفیش میکردن که ماهیت اونجا مخفی بمونه. یکم وارد جزئیات بشیم ببینیم منظور از این همکاری اسرائیل و فرانسه توی بحران سوئز چیه. گفتیم که اسرائیل به شدت دنبال بازدارندگی نظامی بود، مثلا از طریق سلاح هسته‌ای. از طرف دیگه فرانسه هم به خاطر شورش الجزایر و حمایت مصر از جنبش‌های استقلال طلب دنبال راهی برای مقابله با جمال عبدالناصر بود. خود اسرائیل هم با ناصر مشکل داشت، به خصوص بعد از قراردادهای سنگینی که با چکسلواکی برای خرید سلاح داشته. در واقع جمال عبدالناصر در خط مقدم مقابله با اسرائیل قرار داشت. ملی کردن کانال سوئز و حمایت از گروه‌های فلسطینی همه تهدیدی مستقیم بر امنیت ملی اسرائیل محسوب میشد. اسرائیل دنبال فرصت و بهونه‌ای بود که بتونه بر علیه مصر اقدامی انجام بده. دنبال صحرای سینا بود، دنبال دسترسی به کانال سوئز بود. پس مشخصه که اسرائیل به اندازه کافی دلیل داشته که بر علیه مصر اقدام بکنه، وارد جنگ بشه. حتی اگر فرانسه وعده راکتور رو هم نمیداد، باز هم احتمالاً اسرائیل این کارو میکرد. پس فرانسه برای چی این وعده رو داد؟ فرانسه با این وعده علاوه بر اینکه دنبال تضمین مشارکت اسرائیل تو این جنگ بود، بلکه به اسرائیل به عنوان یه متحد بلند مدت در خاورمیانه نگاه میکرد که میتونست منافع فرانسه رو در خاورمیانه حفظ بکنه و وعده دیمونا میتونست این نفوذ رو برای فرانسه ایجاد بکنه. در واقع ما داریم در مورد دورانی صحبت میکنیم که متحد اصلی اسرائیل فرانسه بوده تا آمریکا. نهایتاً همین تهدید مشترک یعنی ناصر باعث شکلگیری یک اتحاد مخفی بین اسرائیل و فرانسه شد. اتحادی که ما اوجش رو تو خود جنگ سوئز میبینیم که البته تو این جنگ انگلیس هم حضور داشته. قرار بوده اسرائیل به مصر حمله بکنه، بعد فرانسه و انگلیس به بهانه میانجیگری دخالت نظامی بکنن. در ازاش دقیقاً چی دادن به اسرائیل؟
و این همکاری‌ها کاملا محرمانه بودن. فرانسه میخواست هیچکی از کمکش به ساخت سلاح هسته‌ای اسرائیل خبردار نشه، حتی آمریکا. و جالبه که بعدها رئیس جمهور وقت فرانسه آقای شارل دوگل از این همکاری پشیمون شد. گفت که این یه اشتباه استراتژیک بود و به دستور ایشون بود که سال 1963 همکاری‌های هسته‌ای بین اسرائیل و فرانسه متوقف شد. ولی دیگه خیلی دیر شده بود. شاید الان براتون این سوال پیش بیاد که اگه اینقدر محرمانه بوده پس ما الان چطوری میدونیم اینا رو؟ 3 تا دلیل داره. دلیل اول به خاطر اسناد آزاد شده از آرشیوهای دولتی آمریکا است. در واقع آمریکا بعد از چند دهه طبق قوانین آرشیو ملی بخشی از اسناد محرمانه‌شون رو از طبقه بندی خارج کردن که الان هم برای عموم قابل دسترس هست. این نشون میده که آمریکا از این همکاری بین فرانسه و اسرائیل اطلاع داشته و همه اونها اون موقع ثبت شده، الان هم قابل دسترسه. یک کتاب هم هست به اسم Israel and Bomb نوشته آونر کوهن که بر اساس همین اسناد نوشته شده. آقای آونر کوهن یک مورخ آمریکای اسرائیلی و یکی از مهمترین پژوهشگران در حیطه برنامه هسته‌ای اسرائیل هست که چندین کتاب و مقاله و مصاحبه‌های مختلف با افراد مرتبط با حوزه هسته‌ای اسرائیل داشته. انسان مهمی هست و چند جای دیگه ویدیو هم قرار اسمش رو بشنوید. فقط این نکته رو تاکید میکنم که ایشون اطلاعات موجود، اسناد موجود رو جمع آوری کرده، همین، نه که افشا سازی انجام داده باشه. ایشون تو اسرائیل رفت آمد داره، با روزنامه هآرتس اسرائیلی همکاری دائمی داره. دومین دلیل افشاگری های آقای مردخای وانونو بود که داستان خیلی جالبی داره و خوبه که یه نگاه مختصر بهش داشته باشیم. سالها برنامه هسته اسرائیل یه راز سربسته بود، همه حدس میزدن ولی هیچکی مدرک نداشت، تا اینکه یه آدمی پیدا شد که همه چی رو لو داد. یعنی همین آقای مردخای وانونو، تکنیسین ساده راکتور دیمونا. ایشون اصالتا یهودی مراکشی بود، با خانواده‌اش دهه 60 به اسرائیل مهاجرت کرده بودن و ایشون توی مرکز هسته‌ای دیمونا کار میکرد، یعنی همون جایی که اسرائیل برنامه هسته‌ای خودش رو مخفیانه جلو میبرد. ولی ایشون کم کم نسبت به پروژه هایی که میدید حساس شد، به خصوص وقتی فهمید که پای بمب در میونه. سال 1986 بعد از اینکه از دیمونا اخراج شد میره لندن، اونجا با روزنامه ساندی تایمز تماس میگیره، عکسایی که از داخل دیمونا مخفیانه گرفته بود رو تحویلشون میده. اطلاعاتش نشون میداد که اسرائیل احتمالاً بین 100 تا 200 بمب اتمی داره و حتی شاید بمب حرارتی و نوترونی هم ساخته باشن. بعد این افشاگری موساد تصمیم میگیره وانونو رو به هر قیمتی برگردونه. یه مأمور زن فرستادن از همون پرستوها که باهاش رابطه عاطفی برقرار کنه و بکشونتش به روم که همونجا دزدیدنش، سوار هواپیما کردن و آوردنش اسرائیل. نتیجه 18 سال زندان بود که 11 سالش توی انفرادی بود و حتی بعد آزادی هم کلی محدودیت براش گذاشتن. نه میتونه از کشور خارج بشه، نه با خارجی ها حرف بزنه، نه مصاحبه‌ای بکنه. و جالبه که بعضی از گروه‌های صلح طلب اون موقع پیشنهاد دادن که اسم وانونو رو برای جایزه نوبل صلح مطرح کنن، در حالی که توی اسرائیل ایشون رو خائن و تهدید امنیتی دونستن. افشاگری وانونو باعث شد که خیلی ها از برنامه هسته اسرائیل مطلع بشن. ولی این نکته مهم اینه که بعد از این افشاگری آقای وانونو دنیا هیچ اقدام جدی علیه برنامه هسته اسرائیل انجام نداد و سیاست ابهام اسرائیل همچنان سر جاش موند. و سومین دلیل مصاحبه های تاریخی با سیاستمداران سابق هست. بعضی مقامات سابق فرانسوی و اسرائیلی بعد از بازنشسته شدن توی مصاحبه ها یا خاطراتشون یه بخشهایی از واقعیت رو گفتن، مثل مصاحبه با آقای برتراند گولدشمیت، شیمیدان هسته‌ای فرانسوی و از اعضای
مؤسس برنامه هسته‌ای فرانسه بود که در مصاحبه‌ای با آقای آونر کوهن درباره همکاری‌های هسته‌ای فرانسه و اسرائیل صحبت کرده که من لینک کامل این مصاحبه رو براتون حتما میذارم، یا مصاحبه با آقای آندره فینکلشتاین که ایشون هم از مقامات سابق کمیسیون انرژی اتمی فرانسه بوده که باز هم متن کامل مصاحبه رو به همراه لینکش براتون میذارم. دهه 1960 آمریکا متوجه ساخت دیمونا بود. دولت جان اف کندی به شدت نگران گسترش تسلیحات هسته‌ای تو منطقه بود و برای بازرسی‌های دوره‌ای به اسرائیل فشار وارد می‌کرد. اسرائیل بازدیدها رو قبول کرد، اما مدیریت شده و سطحی برگزار میشد. هیچ وقت اجازه دسترسی به بخش‌های حساس رو ندادن و همین باعث شد سیاست ابهام رسمی شکل بگیره، نه تایید نه تکذیب و همزمان فرار از بازرسی. البته رئیس جمهورهای بعدی آمریکا با این سیاست ابهام اسرائیل کنار اومدن. یک تئوری توطئه هم هست که میگه رابطه‌ای هست بین فشارهای جان اف کندی به برنامه اتمی اسرائیل با ترور شدنش، با اینکه رؤسای جمهور بعدی با این برنامه کنار اومدن. این سه تا که البته در حد تئوری هست، ثابت هم نشده. اسرائیل توی اواخر دهه 60 به نقطه‌ای رسید که میتونست سلاح اتمی بسازه. میگن حتی قبل از جنگ 6 روزه سال 1967 دست کم 2 بمب اتمی آماده کرده بود که اگه شرایط خیلی بد شد ازشون استفاده کنه. یه سوال اساسی دیگه هم اینجا مطرح هست، اونم اینه که چرا اسرائیل چیزی نمیگه؟ چرا نه تایید میکنه نه تکذیب؟ اینجا میرسیم به سیاستی که خودشون بهش میگن آمیموت یا همون ابهام هسته‌ای. یه جور سکوت برنامه ریزی شده که تا همین امروز هم ادامه داره. چند تا هم دلیل دارم براش. اولیش اینه که بازدارندگی ایجاد میکنه. اسرائیل وقتی چیزی رو رسمی نمیگه، اعلام نمیکنه، دشمن رو میترسونه که خب شاید سلاح اتمی داشته باشن. از تحریم‌های آمریکا فرار میکنه. طبق قانون سیمینگتون آمریکا نمیتونه به کشوری کمک بکنه که برنامه هسته‌ای غیر نظارتی داره. در واقع یه جور توافق غیر رسمی بین اسرائیل و آمریکا شکل گرفته. شما نگین سلاح داریم، ما هم سخت نمیگیریم. در واقع این توافق به نفع هر دو طرف بوده. و سومی، جلوگیری از رقابت منطقه‌ای هست. اسرائیل میدونه اگه رسما سلاح هسته‌ای رو اعلام بکنه، کشورهای دیگه هم ممکنه دنبال سلاح برن. پس مبهم نگهش میداره که رقابت تسلیحاتی راه نیفته. که البته در مورد این سومی خیلی نمیشه با اطمینان صحبت کرد که جلوی رقابت تسلیحاتی رو گرفته، چون شاید چیزی رو علنی نگن ولی همه میدونن اون سلاح اونجا هست دیگه، پس رقابت رو ایجاد میکنه. در راستای همین سیاست آمیموت حتی روزنامه‌نگاران اسرائیلی هم اجازه ندارن راحت درباره این موضوع بنویسن. سانسور نظامی خیلی سنگینی روی این موضوع وجود داره. خب این آمیموت چطور عمل کرده؟ آیا موفق بوده؟ این سیاست برخلاف نظریه‌های کلاسیک بازدارندگی که میگن بازدارندگی با اعلام علنی قدرت به دست میاد، به شکل عجیبی موفق بوده. اسرائیل بدون تست اتمی، بدون اعلام رسمی تونسته از خودش بازدارندگی موثر بسازه و تا امروز از درگیری اتمی یا تحریم شدن فرار بکنه. البته در مورد تست اتمی یه سری احتمالات و تئوری ها هست. یه ماهواره آمریکایی به اسم ولا تو سال 1979 فلاش نوری خیلی قوی رو در جنوب اقیانوس هند شناسایی میکنه که احتمال میدادن انفجار هسته‌ای باشه، ولی هیچکی مسئولیتش رو قبول نکرده تا الان. هنوزم دقیق مشخص نیست که کار کی بوده، اما اسرائیل مظنون شماره 1. یه سوال جالب دیگه هم اینه که این سلاح‌های هسته‌ای رو چجوری باید استفاده کنن؟ یا بهتر بگیم چجوری میتونن شلیک بکنن یا چطوری باید به هدف برسونن؟ اسرائیل 3 تا سیستم حمل داره. اولیش موشک‌های بالستیک جریکو است. مدل‌های مختلف با بردهای متفاوت تا 5000 کیلومتر دارن که میتونن از خاک اسرائیل تا عمق اروپا یا حتی ایران برسن. دوم، هواپیماهای جنگی F-15 و F-16 که قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای دارن. و سومی، زیردریایی‌های دلفین
که مجهز به موشک‌های کروز با توانایی حمل کلاهک هسته‌ای هستند. یعنی اسرائیل میتونه از زیر دریا هم از هوا و هم از زمین حمله هسته‌ای انجام بده. اینجا یه سوال دیگه هم باز مطرح میشه. چرا دنیا، مخصوصا آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و آمریکا، خیلی راحت با اسرائیل کنار میان ولی ایران رو تحریم میکنن، تهدید به حمله نظامی میکنن؟ به خصوص این چند ماه اخیر این بحثا خیلی داغ بوده. واقعیت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی وظیفش نظارت روی برنامه هسته‌ای کشور است. اما چون اسرائیل عضو این پیمان NPT یا پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای نیست، یعنی آژانس موظف به بازرسی تأسیسات اتمی اسرائیل هم نیست. یعنی اسرائیل با اینکه احتمالاً سلاح اتمی داره، چون تو پیمان نیست نظارتی هم روش نیست. ولی ایران چون عضو NPT هست هر قدمش باید بازرسی بشه. خب پس با این حساب آیا ایران اشتباه کرده که عضو این پیمان شده؟ آیا NPT به ضرر ایران بوده؟ چیزایی که ایران از عضویت در NPT در تئوری به دست میاره اینه که حق رسمی برای استفاده صلح آمیز از انرژی هسته‌ای داره، دسترسی به کمک‌های فنی بین‌المللی داره که باز تاکید میکنم در تئوری، و سومی میتونه در برابر اتهامات بمبسازی از خودش دفاع بکنه که آقا ما عضو NPT هستیم. ولی چیزایی هم هست که به خاطر عضویت از دست میده. عضویت در NPT آزادی کامل در توسعه زیرساخت هسته‌ایش رو نداره، ملزم به شفافیت کامله، دائم تحت بازرسیه، باید مداوم گزارش بده، در معرض فشار، تحریم، قضاوت سیاسی فقط بر اساس شبهه که آقا شما سلاح میسازید بر اساس شبهه. خب پس عضویت در NPT اشتباهه یا نه؟ از یه زاویه بله، شاید اشتباه بوده، چون کشورهایی مثل اسرائیل، هند، پاکستان که عضو NPT نشدن الان هم سلاح دارن، از طرفی هم تحریم جدی مثل ایران نشدن، تهدید به حمله نشدن، مورد بازرسی قرار نگرفتن. پس خوب بوده براشون دیگه. از یه زاویه هم خب عضویت در NPT یه ابزار بوده. ایران همیشه از همین عضویت استفاده کرده تا بگه ما قانوناً مجاز به غنیسازی هستیم، حق داریم که غنیسازی بکنیم، عضو NPT شدیم که این حق رو داشته باشیم. توی برجام هم زیاد از این مسئله استفاده می‌کردن. در واقع اینجوری میتونیم بگیم که مشکل اصلی خود NPT نیست، بلکه اجرای دوگانه و سیاسی شدگیه. ایران عضو رسمی NPT از زمان شاه و طبق قانون حق استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای رو داره، ولی چون متهمی که مخفیانه داره سلاح میسازه تحت شدیدترین بازرسی‌ها و تحریم‌ها قرار گرفته. این در حالیه که اسرائیل با اینکه واقعا سلاح داره از همه این نظارت‌ها معافه. این یعنی تو همچین شرایط سیاست زدگی NPT و استاندارد دوگانه عضویت تو این پیمان بیشتر محدودیت میاره تا اینکه امتیاز داشته باشه. و باز تاکید میکنم مشکل از خود NPT نیست، مشکل از سیاسی شدگیه. آمریکا سالهاست که میدونه اسرائیل سلاح اتمی داره ولی هیچ وقت روش فشار نیاورده. چرا؟ چون متحد استراتژیک آمریکا تو خاورمیانه هست. اسرائیل رسما سلاحش رو اعلام نکنه، آمریکا هم کاری به کارش نداشته باشه. ماجرای نومک هم نشون دهنده اینه که آمریکا تو این مسیر هسته‌ای اسرائیل رو همراهی هم می‌کرده. قضیه نومک اینه که سال 1965 از شرکت آمریکایی نومک 90 تا 200 کیلوگرم اورانیوم با درصد غنایی بسیار بالا و قابل استفاده در سلاح هسته‌ای دزدیده میشه. به خاطر این مسئله پلیس فدرال رئیس این شرکت رو که یک یهودی به اسم زلمان مردخای شپیرو بود رو مورد بازجویی قرار میده. بعد از انجام تحقیقات توسط کمیسیون انرژی اتمی آمریکا، CIA، پلیس فدرال و نهادهای مربوطه پرونده بدون هیچ اتهامی به این شخص
بسته میشه و تموم میشه میره. عده‌ای باور دارن که این اورانیوم توسط جاسوسان موساد دزدیده شده و به اسرائیل منتقل شده بود و آمریکا هم این قضیه رو میدونست. البته به این مسئله هم اشاره بکنیم که این مسئله نادیده گرفتن فعالیت‌های هسته‌ای درباره هند و پاکستان هم وجود داره، فقط اسرائیل نیست. منتها به مسئله هند و پاکستان توی ویدیوهای خودشون میپردازیم. برنامه اتمی اسرائیل فقط یک موضوع داخلی یا دفاعی نیست، یه قطعه بزرگ توی پازل امنیت کل منطقه است. ایران، عربستان، مصر، ترکیه، تقریبا همه به شکل مستقیم یا غیر مستقیم تحت تأثیر این معادله اتمی قرار گرفتن. تا به امروز اسرائیل تنها کشور خاورمیانه هست که واقعا سلاح اتمی داره. همین موضوع یه جور بی‌تعادلی امنیتی درست کرده، چون شاید از دید اسرائیل بازدارندگی ایجاد شده ولی میتونه باعث رقابت تسلیحاتی در منطقه بشه. اسرائیل اگر داشته باشه ایران هم میره سراغش، ایران داشته باشه عربستان میره سراغش، بعد ترکیه، بعد مصر. این برنامه در کنار رقابت تسلیحاتی که میتونه ایجاد بکنه باعث میشه ارزش و اعتبار NPT هم زیر سوال بره، چون این برداشت رو ایجاد میکنه که گویا عضو نشدن بهتره دیگه. امکان دستیابی به ایده خاورمیانه بدون سلاح هسته‌ای رو هم غیر ممکن میکنه. یک سوال پایانی هم از شما دارم. به نظر شما یک خاورمیانه بدون سلاح هسته‌ای امن تره یا یک خاورمیانه‌ای که همه کشورهاش این سلاح رو دارن، یا خاورمیانه‌ای که سلاح منحصراً در اختیار یکی هست؟ حالا اون یکی هر کشوری میتونه باشه. شما چی فکر میکنید؟ منتظر کامنتاتون هستم.